دوستا وقمای گل سلام. فرض کنین که گیر شما گو تایم ماشین آمده و او تایم ماشین که شما را برده در سال 2021 و شما که در سال 2021 هستین. خب سال 2021 خواست دورم نیست، شاید شما ذره دی تایم ماشین هم نداشته باشین و یک بوله که شما که مموریایش هم هنوز تازه باشه. اگر شما دیات مونده باشه در سال 2021 که چینیز اکانومی که یایی تر بگم که چینیز کمپنیا که بسیار یک هایپ کریٹ شده، خاص طور پر منی اسٹاک مارکت. دوستایی که در منی اسٹاک مارکت انترستید هستم، خاص طور پر اونایی که در منی مغرب هسته دیگه اونا شاید زیادتر که دیات چی مونده باشه. بلکه ما مطلب یک چند مثال بدم. فرض مثال که JD.com که علی بابا رو تمامیش میشناسین، خاص طور پر چیرمن علی بابا رو شما تمامیش میشناسین. لیکن علاوه علی بابا که او چند کمپنی‌ها بود که بسیار پاپولر بود من مردمایی که مطلب من استاک مارکت اینترستید بود. لنگه JD.com بخشش باشه، تنسنت که بیدو، اینا یک تایپی کمپنی‌ها بود که مردم‌ها که بسیار اینترستید بود. و منی چیزا که یک تایپی هایپ بود مردم‌ها که ترم گفت یار اینا که بسیار تیز گرونه، چرا که مثلا اینا که منی چند سال این استاکا که بسیار های ریترن داد، بسیار تیز گرو کرد. بس از خاطر موضوع که هایپ بود مردم‌ها گفتی که مزید که چیزا میشه مزید که گرو فول بال موره. بس یک بلوک مردم دیگه اگر رنگیز ما وری عام آدم باشی که مطلب تمام سورس انفرمیشن تو نیوز باشه، انترنت باشه و تو وری یوتیوب مردم که است که اونام گمو منه استاک مارکت مطلب که است ماهر است دیگه. اگر تو نار بشیشت گوش میکنی خود تو فرض کو یک بلوک پیسه منی از که است مندختی امروز ریزلت از که است چیز مو بود ما که است میخوایم بگم. لیکن مقصد از این ویدیو نیست که ما درباره استاک مارکت گپ دیم. اصل ما میخوایم درباره دور از خود گپ دیم، درباره ازی که مطلب مود کدام دوری تاریخ که استاده و چی واقعات که استمونیز دنیا از موجودہ مطلب مومی دنیای موجود خود چطور میخوای بفهمی. لیکن ما میخوایم توی یک مثال که است شما را سمجھاو کنم، بلکه توی چند مثال که است دیگه امزو خاطر کم حوصله کنین دوستا. خب فرض کنین شما در 2021 هستین و ای هایپ که است بوده و شما رنگیز ما و یک عام آدم هستین، شما که است اندر انفلوئنس از ای هایپ میمادین. اگر شما او زمان که است any of these مطلب که است هایپت استاک را که مطلب چینیز را که مثلا ما که است نامش گرفتم، اگر شما اونار که است می خریدین که است دزی امید که مطلب اونار که شما رو یک بلوک ریترن که است میده، مطلب شما رو یک بلوک فایده میده دیگه زبان. فرض کو اگر شما که $1000 مینداختین، شما که دی ویلیو $1000 شما که امروز $300 زیاد نمون بود. اگر فرض شما که کم لالچ میکردین شما $1,00,000 که مینداختین، $1,00,000 شما که $35,000 زیاد ویلیوش نمون بود. اگر شما که کم اکسترا پیسه پیش میداشتین شما $1,000,000 اگر شما مینداختین امروز شما از $3,50,000 که زیاد پیسه ده پیشم نمو بود، ویلیو استاک شما زیاد نمو بود دیگه. تو که مطلب کنسیدربل لاس است، یعنی 1/3 که است لاس است، نیمم نیست. ایترم نیست که مطلب پیسه شما نیم شده باشه، بلکه از نیمم که است زیاد، یعنی 1/3 که است کم شد دیگه. خب بلکه ما مطلب اکچوال کم نمبر بدم شاید که است کم برای دوستا که است زیاد منی پرسنتیج نری که دوستا که است شاید کم سردرگم نشنه. بالفرض مثال اگر JD.com که است در نوامبر 2021 که است استاک ویلیوش که است $89 بود، یعنی یک استاک که است $89 بود. امروز ویلیوز که است $30 است، یعنی قریبی 1/3 ویلیو که است گم کرده، یعنی از بین رفته. یه فنسی از $89 یعنی حساب کنو که مثلا که است از $90 ده $30 آمده. بس علی بابا را خود تمامیش میشناسین، علی بابا کافی پاپولر است. در جون 2021 که است ویلیو علی بابا که است یک استاک ویلیوش که است $221 بود، امروز که است ویلیوشی $80 است، یعنی قریبای 1/3 که است سیم، مطلب 1/3 خورد قریب که است ویلیو که است لوز کرده. تنسنت که است در فبروری 2021 که است $99 که است ویلیوش بود،
بس در اکتبر 2022 کسته ویلیو زو کسته ده $27 ماد، یعنی از 1/3 کسته چیزا بود دیگه. نمستان کسته اگر تو $100 کسته چیزا میخدی 10 سنت کسته تو در فبروری 21 کسته تو $100 که مندختی اینوست میکردی من 10 سنت تو یک استاک میلو شد. لیکن امو ویلیو زو استاک تو کسته در اکتبر 2022 کسته و در 48 بخشش باشه ده $27 میرسید دیگه. مثلا $100 شون $27 میشد. بس یا اگر شما سودا نم کردن او سلم کردن کم مطلب ریکاور کرده، لیکن استیل کسته تقریبا از نصف کسته، یعنی امروز کسته او $44 است ویلیوش، بازم کسته نسبه زو اکچوال چیزش کسته. بس بیدو.com کسته ای کسته تقریبا 300 در فبروری 2021 کسته ویلیو زو $322 بود، امروز کسته ویلیو زو $100 است. یعنی مطلب ما یعنی کٹا استاکای چاینیز که مطلب بله مردما کسته کافی پاپولر بود دیگه. ما مطلب تمامیش تو کن تقریبا تمامیش کسته از 2021 گرفته تا امروزی که مطلب 24 است، این تقریبا ویلیوزو کسته 1/3 شده. خب شما شاید در ذهن شما سوال باید دزمو چیز مثلا کسته هر کس که مطلب اگر مطلب ما خالی از خاطر زی استاکار دادم که مطلب شما را چیز بگم که فر مثال کسته اگر شما کسته اینترستید باشین، اگر شما مطلب نیوز فالو نین یا فر مثال شما اینترنیشنل ایونتس را که شما فالو منین که مطلب کسته کدام طرف مورا یک کسته بله ذاتی زندگی شما کسته اثر انداز میشه. اسپیشلی اگر شما کسته اینوسترز هستین، مطلب خامخا دیگه هر کس باشه مثلا اندیویدوالی که هسته اونا هم یار ما مثلا کسته یک خودتو طریقه امزه که مطلب تو اینکم داره دیگه. तुम ग्यार अगर मा कम बचत की कदम मस्तन ये गेस्ट कि तू द बैंक मिली बस तुम ग्यार इन्फ्लेशन अस्ता वैल्यू जी कस्ता लूज मना प्या कस्ता मार कस्ता मने गोचिस इन्वेस्ट कर एक रा के मर्दमा कस्ता इन्वेस्ट मना कस्ता स्टॉक मार्केट अस्ता बस स्टॉक मार्केट कस्ता भले न्यूज़ कस्ता बिस्यार सेंसिटिव अस्ता खो मा मतलब ریزن که مطلب ایره گفتم از خاطر ازی است که شما دمانی نیوز ایر میشنوین نه که مثلا که است یک تنشن است منی امریکا و چاینا که است. خب این اردو که است کم سینس میده، از خاطر ازی سینس میده که از لحاظ ملیتری والا که است، یعنی از لحاظ فوجی والا، از لحاظ دفاعی والا و هم از لحاظ اقتصادی والا، از لحاظ اکانومی که است یو اس چاینا که است دودن انپیرل ورلد پاور است. واقعی مثلا که است میتونم اگر مو بگی در این زمان از مو که است دودن سوپر پاور است، واقعی صحیح است. مثلا هم یو اس اکانومیش مضبوطه، کلان است که دیگه ملکان فول نزدیک شد نمایه، هم چاینا که است، هم از لحاظ ملیتری هم که است یو اس هم که است ملیتریش کافی کلان است، چاینا هم کافی کلان است. اگرچه یو اس تا با هنوز را ایج داره، تا هنوز متوسط چاینا که ده زیادتر طاقتور است، لیکن چاینا هم که است کم کمپیریبل است. شما موی گبر که است گفته میتونی، لیکن دیگه ملکا که است فول نه نزدیک یو اس یا نزدیک چاینا اید نمایه. مثال طور پر اگر ما گب انڈیا را دی مثلا کسته انڈیا کسته اقتصاد انڈیا کسته تقریبا 1/4 چاینا هم کسته نمشه. از لحاظ ملیتری اگر بگی هم سیمیلر سیچویشن است. مثلا اگر ما رشیا را بگی اکانومی رشیا کسته برابر ایٹلی است. ایٹلی خو یک ریزه ملکی مطلب ریزه خونی است، مطلب قز امپورتنت هم است در من یورپ، لیکن قز طاقتور نی است از ایٹلی که در جرمنی کسته زیادتر طاقتور است. مثلا کسته در عنوان کمپیریزن اگر ما بگی دیگه یا فر مثال کست اگر مو سیمنه کلانترین اقتصاد دنیا را مثلا اگر مو بگی سیمنه کلانترین اقتصاد دنیا اول یو اس است، دوم چاینا است، سیوم کست ژاپن است از لحاظ اقتصادی طاقت کی داره. لیکن بس ژاپن کست ملیتری مایت نداره، همز خاطر مو کست ژاپن گفته نمیتونه که او کست یک دونه سوپر پاور است. خب ما چری مثالار میدم، چرما نامی انډیا را میگیرم، چرما نامی رشیا را میگیرم، چرما نام ژاپن میگیرم، علاوه از دیگه ملکام است. مثلا مو برزیل ایڈ کنی، فر مثال کست ساوت افریقا را ایڈ کنی، یا کست ایران و سعودی عرب را کست حتی که بعضیا کست منیزی اضافه مونه، حتی که بعضیا کست اندونیشیا را کست دغول کست میاره. باوجود از اینکه مثلا این ملکا را مگر مو دغول بیری هیچ کدام از این ملکا کست نه از لحاظ اقتصادی و نه از لحاظ ملیتری پاور کست اینا قریبی چیز کست مایه قریبی امریکا یا قریبی چاینا مای. در حقیقتا مثلا در این دنیا که فی الحال در موجوده دنیا مو تو کن یک طرف چاینا باز یک طرف کسته
امریکا است. خو شما شاید در بوگین یار خو روس هم کافی ملیتری پاور تو من اوکراین که است جنگ نه خلاف نیتو که است پورا جنگ نه، لیکن حقیقت است که بشک روس از لحاظ سرزمینی از لحاظ زمین بسیار کلان است، لیکن از لحاظ ملیتری او قصد طاقتور نی است. اگر مور که است کمپیر کنی قد یو اس که است یا فرض مثال از لحاظ اقتصاد چه ما گفتم که برابری ایتالی است. مزه خاطر که است مور گفتن نمیتونی که مثلا که است اینا منی سوپر پاور یزی دنیا است. خو اونار مو د منی کدام کاتگوری که است نخته میتونی دیگه مطلب یک ویو هی است، ویو از منی است، مطلب ویو انالیست است مردمایی که چیزا انالیسیس منه مگه اینار که است مو میدل پاور که است گفته میتونی، مو اینار که است گریت پاور که است گفته نمیتونی. خب چرا باز د ذهن شما شاید سوالا خلق نیار تو ولی اسٹاک مارکیٹی چائنا که است که مطلب اندیویژوال والا استوری شروع کردی تو وردی مثلا که است کمپیر نی خو هیچ چیزار خو مو شاید خبر باشی منیزی که است چیز زره دیزی ویدیو جور کدو است دوست دیگه چیز زره ده که متایکل است بشنه گوایستر که است اینج گوش کنی. خب منیزی که است ریزن که ما مطلب ویدیو جورم اهمیت دیزی که مطلب ما میخوایم منیزی ویو پوینت است ویو یک ویو بیا پوینت آف ویو بخشش باشه یک پوینت آف ویو رو که است اینجا قدر شما که است شیر کنم این است او سوالی ملتی پولریتی است که آیا این دنیا حقیقتا ملتی پولر است؟ ایتر چرک شما نرمالی میشنوین دیگه بزنال ما مطلب کنکشن لینک از این سوال رو که است کنکشن چه مونم که قد استاک مارکت چاینیز که است چرا مثلا او که است مثال آرم دادم کم اوصله اگر شما کنین. خب منیزو که است خب چیز است که مطلب مو بریزی که است باید کدام اکسپکت زیر مطلب مو که است بیشتر که است دربارهش غور کنی یا سوچ کنی تاک مطلب مو بفهمی که آیا این دنیا ملتی پولر است و اگر مو مطلب بفهمی منیزو بنفیت از مو چیز فایده از مو مطلب از اندیویژوال که است چیز است یا فرض مثال از ازره از قوم که است منیزی چیز است. اینی مطلب سوال است که ریزن از ویدیو جور کده است. خب اول بوری بله از سوال که است خب اگر شما توجه کرده باشین شما که است بعضی صدرای یورپی ملکار شما میگن یار مگی اگر اینجی فرض مثال صدری مثلا که است چانسلر جرمنی اگر فرض مثال موگه خب طرف مغرب است دیگه فرض مثال اگر صدر فرانس موگه خوش منامایش که است خبر نگر مطلب مردمایی که سیاستدانای انگلیزا که است موگه مطلب انگلند اینجا ما انگلیز که است در او گپ میزنم یا فرض مثال اگر صدر روس که است ای گبر که است میزنه بس خاص طور پر منیزی که است انڈیا و چاینا که است زیاد اکٹیو است مطلب انڈیا هم در روزا خاص طور پر کافی اکٹیو است. اگر انڈینز که است گوی ملتی پولریتی میزنه اگر فرض مثال چاینیز گپ ملتی پولریتی میزنه خود تو کنه تو اینجی یک طرف روسام که است گپ میزنه ایشینز پاور کی مطلب مو چاینا تو کنه انڈیا تو کنه نام می گباره که است زیاد که است میزنه و پروموت منه من لاتین امریکا که است برزیل که است گبره زیاد که است پروموت منه. پس د اینجی که است منی یورپ که است یورپی ملکار که ما گفتم خب تقریبا حساب کنید تقریبا پوری دنیا میشه دیگه ایشیا رو بگی یورپ رو که است مو بگی افریقا رو بگی لاتین امریکا که است ما مثالاش مدام نه اگر اینا پوری قص ورلد لیول لیدرشپ که است اینا تمامش گوی ملتی پولر خو صحیح دیگه راسه مثلا که است دنیا هی طرفی ملتی پولر ورلد هی که است در مور و ملتی پولر ورلد که است یک حقیقت است دیگه بس اگر یک ساده مو بود نه یک است یک بسیار اهم گپ که است مو بود که فرض مثال اگر چرک تمامی از نابلیم زی سنسس رسته که دنیا که است ملتی پولر است پس دنیا ملتی پولر است. خب کانسیکونسز از چیز میشه کانسیکونسز زی میشه که اگر تو خبری که مطلب دنیا در ملتی پولر میشه و تو از اندیویژوال تو که است میتونی چیکار کنی که استاکا از خود تو خبرش نکیار کدام دنیا پاورز که است در رایز نه کدام مارکت در رایز نه تو د منیزو که است چیکار تو منیزو که است اینوست نه تو که است منیزو ریترن که است میندختی اینال که است ما میتونم کنکشن بدم که ما چرا مثال خور که است از یک چند استاکی چاینیز که است شروع کردم. ما شما رو گفتم در شروع ویدیو که اگر فرض مثال شما که است در 2021 باشین و این هایپ اگر باشه که یار چاینا درو یک گروینگ پاور است درو گرو نه اگر شما که است منجی پیسې خمیندختن شما که است منیزو چی قص لاس که است موکدن تو که پوری دنیا درو گفت نه که مطلب درو چاینا که است درو اکانومیش
ترقی اون درو یعنی کمپنیاش که درو ترقی نه گفتم که اگر شما چم پیسه خمیندختین اینوستم کردین 1/3 پیسهشم که است شد یا 2/3 ویلیو پیسهشم که دیسپیرم شد بالکل از پیش رفت. حال شما خبر هستین که بعض اوقات شما من نیوز میشنون که تر فامیلیای چینیز است که اونا اولیاء سودا کردن یا پورا لایف سیوینگ که اینوست که من از کمپنی انداخته دونا که و نقص کټه ویلیو پیسهش که دیسپیر شدن یعنی که اونا کټه منیزی که لاس کده امزی خاطر که ای بسیار اهم است که اگر مو واقعا این تکفر مثال اینا تمامی زی لیدرشپار که من نامش گفتم اگر اونا دروم که دنیا درو ملتی پولر میشه اگر مو 100% که کنوینس شونه که یارم کنوینس باشی و این حقیقت هم شونه گپ مراد شونه مو اگر اینوست کری خو کافی ریترن مای دیگه ریورس از کسته میتونه شونه اگر واقعی کسته اکانومی چاینا کسته قص گرو نه کمپنیاش دوباره بله چیز میرته خو مو اگر اینال اینوست کردی خو چند سال بعد خو ریترن از کسته مقص های میشه. اگر فر مثال امریکا کسته منی ډیکلاین اگر مو فر مثال منی امریکایی اسټاک کسته پیسې خمده خو میتونه لوش نه مته ما ټوټل اوورال ټوټل مارکیټ ټرند اینچ کسته درو گپشن نه ایندیویدوال اسټاک کسته خامخا منی هر ملک کسته بعضی کمپنی کامیاب میشه باوجود از اینکه ملک ناکام میشه لیکن کمپنی میتونه کامیاب باشه. یا فر مثال بعض اوقات کسته پورا ملک درو کامیاب میشه بس چند کمپنی هست که درو ناکام میشه دیگه یه خو مته پاسیبیلیتی است لیکن ما گبی ټوټل مارکیټر کست درو گپ شمیرم کست ماش مرتو کی پاپولر چاینیز استاکار کست ما گفتم و چندن نام شمور دادم ډیټ شیر دادم ویلی استاک دادم امروز نه ویلی امروز نه ویلی یو تر چیز است که شما بل اینترنت یک لازشته این ارکسته چک میتنه. خو دیگه یه خو شد ایندیویدوال لیول خو یالی کاونتر آرگومنت چیز است مثلا که اگر یک قسکولو لیدرشپ مگیار که دنیا میتونه ملتی پولر جوش نه او چیز است که مطلب داوت نه آیا مطلب اینج اپوزیت آرگومنت هم هست مطلب د خلاف ازی اینجی که است اصل گوسته آن اینج که است اپوزیت آرگومنت هم است بازو آرگومنت که است اونا از خود یک ریشنل داره اونا که است از خود خو مطلب که است ریزنینگ داره که اونا مطلب چرا کاونتر آرگومنت کیاری که است دنیا درو ملتی پولر نیست اینا مطلب آرگومنت از من نیست اینا مطلب آرگومنت از اون مردم است که آلردی که است انالیسیس نما که است صرف میخوایم دشمو برسن تا شما بو فهمین که مثلا که است دنیا از مو که است درو کدام طرف مور بیل پیش از که ما مطلب کاونتر آرگومنت بگم یک مثال دیگر میدم چرا که ما یک ایندیویدوال مثال دادم که فرض مثال تو یک ایندیویدوال بودی من استاک مینداختی ملکار تو کنی ملکا چیکار منه خو علی ایندیویدوال خو مثلا یک آدم فرض مثال ما اگر میخوایم من یک چیز اینوست کنم خو ما ریسورسز لیمیتد دیگه ما باید بله خود خو ریلای کنم بله اینترنت کس ریلای کنم بله دیتا که ما میخوام بله نیوز کی ما د پیشز ما هر چیز کی انفارمیشن ما دیگه تمامی مطلب انالیسیس ما لیمیتد دزم است لیکن وقتی که یک ملک ما خود خبری که هر ملک از خود یک بلوک یونیورسیتی داره اونا کس یک بلوک پالیسی میکرز داره یک بلوک دیپلوماتس داره اکونومیست داره انواع و اقسام آدم‌ها در که اونا کس تمامیش مشورای خمیده اونا نالج از نا ویزدم از نا تمامش یک جای کی میشه و حکومتا کس یک پالیسی جوړه خو بور اول کس مو چاینا رو کنی که مثلا کس چاینا د عنوان یک پاوری که مثلا مو گفتی که مطلب گفتم که مطلب کمپیریبل قد یو اس درو رایز نه درو کس قد یو اس کس مقابله اگر مو بگی واقعی د دور از مو کس دودنه گریت پاورز است یک امریکا یک چاینا دیگه فول نزدیک از این کس نمیرسه ما گپ خود دوباره کس ریپیت منم دیگه خو مثلا کس چاینا چیکار چاینا کس از چند سال است که هر ماه کسته او سنترال بانک از او کسته طلا خریداری است و او منه چیزی کسته طلا ذخیره طلا منه بل ما کسته صرف یک نمبر بدم تا که مطلب شمار اندازه شنه که مثلا کسته چاینا کسته درو چیکار منه دیگه ما اینچ کسته یک ریزن نوت دارم ما کسته میخوایم کسته از بلی نوتس بخوام چرکه نمیخوایم کسته شمار گو غلط نمبر بدم البته شما کسته میشه میتونین بلی اینترنت رفته مثلا کسته وریفای کنین کسته نمبر مثلا د طور مثال کسته د 2023 کسته سنترال بانک چاینا کسته 225 تن طلا کسته ذخیره کده مثلا ما شمار گفتم که مثلا چاینا کسته صرف نی که مثلا 2023 کده هر ماه سنترال بانک طلا خریداری منی ذخایر طلا مطلب اضافه کدری هر ماه کسته اونا خریداری کدری اضافه کدری است دیگه ما ټوټل ویلیو که مثلا کسته اونا ټوټل طلا که اونا د 2023 خریده اور کسته او چه قضا مقدارش کسته او 225 تن خو یک تن چه قضا است اکثر دوستا کسته خبر است که مثلا یک تن کسته برابر 1000
کیلو است. پس 225 تن برابر چقدر میشه؟ مطلب است 2,25,000 کیلوگرم طلا. 2,25,000 کیلوگرم طلا که است در 2023 که است چاینا که است سنترال بانک خرده یالم هرما که است و منیزو اید کدری است. خب چرا مونه درو پیش از اینکه ما جواب سوال زیر بدم بیل یک مثال دیگه هم که است بدم یک ملک دیگه هم بدم که مطلب اورم که است مطلب درو منی خاص طور پر د منی علاقه زمو فر مثال د پاکستان که است درو کلو مثال شمیده چرکه میشه پاکستان که است خود قد اندیا که است کمپیر منه تو یال شمو خبر استن که د منی امزی چند روزی نه تیرش د دورم نه مثلا نگه چاینا ور 2023 مثال نمیدم چند روز پیش رکستم درو گپ شمیزدی شمو خبر استن که اندیا که است قریبی 100 متریک تن که است طلای خور که است از منی بانکی چیزه که است که مطلب انگلند که است یا سنترال بانک انگلند که است که مطلب در لندن است از اونچ که است اطلاع را تر یک دنه جاز که است اینا بردن که است واپس در انڈیا که است مثلا که است سنترال بانک اطلاع بود سنترال بانک انڈیا لیکن اونا که است در دوران 1990 که است دزو دوران که است که اکانومی انڈیا که است کم شیکی بود دیگه اینا که است چکار کرد که اطلاع را ورده در منی سنترال بانک انگلند که است ذخیره کرد خو وجه ذخیرم خو معلوم دار است که ما گفتین کیسه کرده پیش مو پیسه بای بس چرکی لندن که است مرکزی خرید و فروخت طلا است بس اینجا پیسه اویلیبل بس دیگه مطلب گفت طلا اویلیبل هم بس مو د بدلی زو که است چکار میتن د بدلی زو که است مو پیسه که است گرفته میتن خو یال اینا که است طلا خو واپس کی مو برا مطلب از این چیز است خو ساده گه بس او زمان اگر اکانومی شیکی بود نه گفت گوټه مو میتن پیسه ضرورت مو شنه مو که است منی کرنچ شنی یعنی مطلب پیش مو پیسه شورتیج شنه بس مو میتن طلا که است سودا کنی د بدلی که است دیگه یال اینا که است که طلا ریترن مطلب شسته که اکانومی نه هم قز مضبوط شده که د پیش از نه پیسه اضافه است مطلب پیسه فلوید منی نه در همستان که است اویلیبل پیسه که است د پیش از نه است دیگه اینی که است مطلب دو سه چیز که است انجین نشو میده هم از چاینا که است هم از اندیا که است که اونار که است مو میتونی چرک اینوستمنت دیگه مثلا ما تر گفتم که ریزنی که مو مطلب میخوای خبر شونی که پردیکشن از مو سی باشه که مو میخوای خبر شونی که دنیا واقعی مولتی پولر میشه یا مثلا که است بای پولر مومنه یا فر مثال یونی پولر مومنه مولتی پولر دوستا خبره که اگر د منی دنیا د یک وخت که است مثلا سه دنه گریټ پاور یا زوګه زیاد بشه ور مو مولتی پولر میگه اگر فر مثال د یک وخت دو دنه کټه پاور باشه بزرگ مو بای پولر میگه اگر د دنیا صرف یک دنه هی سوپر پاور باشه بزرگ که است مو چی میگه موگه یونی پولر ورلد است دوستا اکثر خبر است ما بعضم گفتم گو یک تشریح اگر کنی هرت نمونه خوب است بهتر است خب موری واپس که است طرفی پوینت که است خب مثلا که است انڈیا که مثلا یک 100 متریک تن طلا خور که است که واپس د ملک خوردن مطلب از این است چند چیز است یک چیز است که در انڈیا که است میخواد دنیا نشو بده که ما که است اکونومیکلی ما که است مضبوط است ما که است رئیس که ما مطلب در طرفی یک پاور که است من دنیا که است شنو اکونومی از نمس که است مضبوط است یک پروجکشن اکونومیک پاور است که در انڈیا که است در من دیگه کانفیدنس انڈیا که است دبلی خود چی نشو بده که مثلا که است مو اکونومی از مو یالی استیبل است بلکه چیز که مطلب در گرو نه تو که است مو که است طلاق پیش ملی و سیمنا و امپورتنت چیز است که مثلا اینا که است میسترست که است درون شو میده دبلی لندن یا حساب کنو که ای فیلال که یک فاینانشل چیز است دبلی دنیا که مثلا حاکم است یک نظامی فاینانشل سیستم که است وجهش از خاطر ازی است که شما خبر هستند که رشیا که است از خاطر یوکرین جنگ کردن اینا که است یک بلوک حسابی چند صد بیلیون دلار از دور کسته فریز کرده دزی پیش کسته مثلا قد ایران هم کسته ای کار کسته شده دونام اگر قد رشیا شده خب بس خامخا قد است قد از بوم باشه بس امیتر کسته فر مثال اگر چاینا کسته که در هر ماه کی طلای خور کسته ذخیره کی ذخیرهش منیشی کسته اضافه منه مطلب از چیز است مطلب از است که چاینا که است میخواد بگه نشو بده دنیا رو نشو بده بلکه اونا خودون چه میخواد چیزا کنه که دنیا رو بگه تو که مو مثلا که است خود خاص بلی دلار که است درو اعتماد از مو که است کم شده ری است و شما خبر هستند که قیمت طلا که است اگر چه تابال میشه لیکن اون قسط تابال نمیشه فر مثال گوته مگر قیمت دلار که است فول چانک تابو پر دینوان مثال ما نمیگم که تابو پر دینوان مثال اگر تابو پر مثلا اگر تو طلا داشته باشی مطلب چیکار میشه که طلا که است یک از ان الټرنیټیو مطلب سیفر بیت است مطلب این ترست که است درو که است نشو میده که درو چاینا که است درو مگیار ما که است میخوایم که است اقتصاد خور که است اگینستی
اینی اگو گلوبال چیزا کسته چیزاش یا خو ریزن چی معلوم داره که ممکن ما فر مثال پیسې د صورت دلار کسته پیش امریکا میلم کسته میتونه صبح فریز کنم تر که مطلب از رشیا کد یا خو میسترست یزور نشو مده دوی مر نشو مده که میتونه گوتیم کسته واقعا کسته دنیا کسته از بله ملتی پولر شنو اور کسته پیسې دلار کسته دلار امریکا کسته ویلیش کول تاو پر بس د صورت کسته ونانه میخوای پیسې کسته کټه پیسې اماونت کسته د منی دلار کسته باشه خو مثلا دیگه ما یک اندیویژوال مثالار کسته دادم این علم شمار کسته ملکارم کسته استراتژیش نشو دادم خب شما زی چیز نتیجه میگیرین تابالی مثلا می قزگواری که ما گفتم د ذهن شما کسته چطور ما آیا واقعی شما تر سوچ بنین که دنیا کسته طرف ملتی پولر ورلد موره یا نه تا هنوز کسته دنیا کسته بای پولر است از اون دیتایی که ما قد شما انفورمیشن که ما قد شما دادم که از لحاظ اقتصادی و ملیتری دیگه طاقت تابالی کلوز تو چاینا یا یو اس نماده بسیار کسته تا هنوز را دور است بسیار تا که اینا کسته دزی لیول کسته برسم خب دیگه چیز کانسیکونسز داره مطلب آیا صرف می قصد بود که مثلا کسته درو ملکا کسته چارنگی چاینا وری خود درو پریپیر نه یا فر مثال کسته انډیا کسته خود درو پریپیر نه آیا مطلب ازی است که اونا واقعی بلی زی کانفیدنس دارن که واقعی دنیا کسته درو ملتی پولر میشه دیگه اینجی که ما گفتم که اینجی که دو کانتر آرگومنت است او آدمایی که یقین داره که مثلا مگه یاره دنیا که صرف تبالی یو اس فول دامیننت است چاینا که رایزینگ پاور است کلوز است قد یو اس لیکن دیگه که اینجی دیگه دنیا که نیست مثلا که دیگه ملکا که قصد طاقت نداره و قصد که مطلب اونا که درو شومنه خب بس اگر چاینا کسته دنیا فی الحال یونیپولر بود تبالی مثلا کسته اگر چاینا هم کسته که مای بزیخ میشه بای پولر ملتی پولر نیسته بس چرا چاینا کسته گبی ملتی پولرتی مثلا کسته چرا چاینا کسته درو پروموت نه ملتی پولرتی جواب وزیر کسته ای تر میدن که از خاطر ازی که فر مثال اگر تو دو دنه پاوری مثلا یک طرف یو اس است یک فر مثال کسته چاینا است دیگه تو چی میخوای تو چطور میخوای تو میگی یار دیگه ملکای دنیا کسته گرد جمع شونه یو اس هم کسته کوشش نکی اکثر ملکای دنیا طرف از خود کنه بس چاینا هم کسته کوشش منه بس منی امزی کشمکش کی مطلب ملکا را د منی خو طرف از خود خو کسته بایری فی الحال اکثر ملکا کسته طرف کیز است اونا کسته طرف امریکا است بس اینا کسته اگر چاینا میخوای کسته بایره بزوخ باید گو استراتژی داشته باشه بازو استراتژی چاینا اینجا چیز است ایر مردم هم گس خاطر زی درو چاینا کست ملتی پولارتی زمانه چرکی درو چارم افنسیو منه خو چارم افنسیو کست منیزی کست چیز است برای گلگ دوستا کست کلیر است برای دوستا کی کلیر نیست ما کست صرف پریزو کست میخوام مثال بالفرض مثال گو انسان کست کلو پاپولار است خو اون کست خود خو فین بیسد کست داره مثلا کست مثال عمران خان بدید من پاکستان کست دیگه عمران خان تو مثلا یک اسپورتسمن بود مطلب یک کرکٹر بود لیکن وہ کٹا فین بیس داشت باز او کسته مو فین بیسد خور کسته استعمال کرد مو چارمی پرسنالیتی خور کسته استعمال کرد یا مو اسپورتس والا پاپولاریتی کسته و استعمال کرد مور کسته برای چیز برای پالیتیکس کسته اینیر مگه یک چارم افنسیو که مثلا تو یک شخصیت اترکتیو است تو مو اترکتیونیس خور کسته تو استعمال منی برای که مثلا تو یک پولیتیکال ایدیا کسته پیش کنی دیگه می ترشموزی پیشه مشکل که فیلم استار است که مادن صدر جوشته حتی که منی امریکا کسته یا فر مثال فیلم استار که شما وشنن که اونا کسته گورنر جوړ شده منی درم اگزمپلش کسته منی امریکا وجود داره دیگه اسپورتسمن باشه یا فیلم استارز باشه یا د دورز مو کسته ټیک ټاک و غیره کسته انزیالا سوشل میډیا یا گو پاپولر شخصیت باشه دیگه مثلا گو ایدیا کسته که پروموت نه کسته مو چارم افنسیو میگه خو چاینا چطور چارم افنسیو منه برای ملکا کسته یک مطلب اندیویدوال خصوصی است برای ملکا کسته چطور چارم افنسیو نه چاینا چیکار نه که د پیش ملکا مو میگه یار کسته شما درو رایزینگ پاور استین شما کسته واقعی طاقتور ملکا استین گبی دی دلارایزیشن میزنه که مثلا کسته امریکا درو دیکلاین میلیتری از کسته چیزا منه دیگه ملکان مثلا کسته روس را کسته سرش لخشو منه کم شیر بابر منه دیگه روس خوشحال میشه که مثلا ما کسته طاقتورم پیش ایران ورم گو تو پاوری تو طاقتوری تو ریجنلی گو واقعی کسته ما ریجنل پاور است ما چیز است کم چون این طرف گو تکنولوژی کسته لبا نار کسته می دونا کسته د نام ملک خود خو بلش یک ټپا میزدم گمو کسته جوړ کړي مانم گو می تر مشه لیکن ای کارام کسته منیش مشه تر شما مثال پاکستان خبرن که ګلوک جازایش کی میداده یک بلوک مثالش میده خو چاینیز است دیگه
دیگه اینا که است بزنو ملکا چیکار میشه اونا خود خور پاف اپ منه دیگه اونا هم گه تو خود مغرور میشه دیگه اونا هم گه یار واقعی که است معتقدور شده شاید که است مو درو خودمون منم فهمید چاینیز از مو زیاد شر اونا که است شاید مور که است بهتر میفهمم مو واقعی که است طاقتوری قصدر مو ریالایز نکرده دیگه هم تر انډیا هم است انډیا هم که است انډیا هم خوشم شوم گه یار مو طاقتوری مو فول مضبوطی مو که است اینچ که است پاور است بزمو تر ساوت افریقا را بزمو تر که است برزیل را که است دیگه این ملکا از خاطر ازی مستک است چیزا منه متو نار شیر نه نار دلیر نه تا که اونا قد امریکا کست شاه جنگی کنه واس خاطر شاه جنگیش که امریکا گل لغت مغد که شرزت بزونا کست باید پالو چاینا گیار تو پس پشت میستادش مخمور خلاف امریکا جنگ لیکن تو کن تو پس پشت مزما باشی خو دیگه انزی خاطر کست چاینا اونا رو ایر مگه چارم افنسیو چاینا کست متو اینا آرگومنتی است ایگا بزمنی است متو گوی انالیست است خو اونا کست ایر مگه کی یار اینجی کست وصل چارم افنسیو است اصل تریک چاینا است که او دیگه ملکار مثلا شیر کنه تا که رویز نکسته اونا د خود خوش نه مثلا یک سلف کانفیدنس منیز نه بایا اونا کسته چیکارش نه اونا کسته منی کمپی چاینا کسته بایا خب بس یه خو صحیح است بس سوال د ذهن شما ما یار انډیا خو همتر که تو گفتی که مثلا کسته اونجا خو یک بلوک اقتصاد دانا است یک بلوک دیپلماتس است یک بلوک سیاست دانا است یک بلوک اکادمیشین است خو یک بلوک آدمای ترم خونی بیوقوف آدم خونی انډیا خو بیوقوف خونی است مثلا تر تو برزیل بگر ساوت افریقا بگر ایرانیار بگر روسیار بگر اونا خو بیوقوف خونی دیگه اونا چطور دبلی گپ چاینا وای بس خودون از نشری ملتی پولاریتی رکسته چیزا مدگر اونا خبر است که یار مو خست طاقت نداره نه قضیه اقنامی ملیتریلی والا صحیح است طاقت داره لیکن او خزم طاقت نداره که متمو خود تور سوپر پاور کسته دیکلیر کنی نه دیگه لیمیتیشن خو ملکام کسته مفهمه پس اونا چرا مطلب کسته پروموت نه ریزنی که اونا کسته پروموت نه مطلب یه آرگومنت که اینجی کسته داده میشه از خاطر ازو است که اونا کسته مگه یاره بیل که مطلب مومی ملتی پولاریتی چیزا کنی تا که کم جگه بریز موم کسته جور شونه خب مثلا کسته موم کسته ترشونه که منی یک حساب کنه که اینجا لانگ تیبل خب منی زو کسته سر زو تیبل جنگ کی منی زی کسته میشنه و دیسیژن میکینگ تیبل است بازار کس کوشش تا که مثلا کسته و یار جستیفای کنه که یار ما حقدار ازی تیبل هستم بریزی کسته دیگه اون ملکاس خاطر ازی مونه که اونا کسته چیکار کنه که اونا پوزیشن از خود کسته مضبوط کنه اونا کسته منی چای که اقتصادی فیورز باشه چرا که مطلب اگر تو بلیک دیسیژن میکن تیبل موشی مثلا تو یک حسابی طاقت موشی و یک بلوک اکنامیک بینفیت داره مطلب تو یک اکنامیک استیبیلیتی میره اور تو میلیتریلی استیبیلیتی میره اگر دنیا دید که یار تو طاقتوری خو تو جنگ نمونه دیگه خامخا تو چیزا نمونه و کوشش نه که باید تو کنه خو یار اگر یه طاقتور است خو شاید تکنولوژی ایزی گو ریزن داره که مطلب چیزاش ته بزو خاطر تو میتونی تکنولوژی اخسته تو سودا کنی تو مرزن برای زو کسته نو مارکت جوړ کنی مردما کوشش نقط دوستی کنه اندوالی کنه مثلا کسته ما لیول دنیا رو میگم دیگه دنیا کسته میخوای خط اندوالی کنه دوستی کنه بزو چیکارش که والیوم تجارت تو زیاد میشه ویزیتورز کسته زیاد د ملک تو مایا دیگه مردمای خود تو ملک تو برو نه مایا اونای که برو رفتن اونا کسته درون ملک مایا اینوست منه خود تمام از این چیزا کسته چیز است اونا بینفیتس است بعض اوقات اون ملکایی که مثلا خبرم است که یار مو درو کسته نه چیزا نمونی لیکن خوش مایا که بگه یار ملتی پولر دنیا است مو درو طاقتور میشه مو درو چیزا میشه چرا که اینی بینفیتس است شما د عنوان مثال کسته ایندیان را که شما که یک ملک اینوستمنت کسته د خود ایندیا کسته درو مایا نه صرف از خود ایندیان کسته از دیگه بازونا کسته یک بلوک پروداکت ایندیان کسته درو د زی بنیاد کسته سودا میشه دیگه موتر کسته دیگه ملکانم کسته د مزی مثال کسته بیگر خب بس تو حکم مستن کسته اگر چاینا گوی ملتی پولاریتی میزنه اونا از خود خو یک ریزن داره که مستن کی کنه که مطلب دیگه ملکار کسته طرف کنه تاک مثلا یو اس کمزورتر کنه خود کسته مزید طاقتورتر کنه دیگه ملکا کسته میخوای کسته برای خود تو کسته جای جور کنه علاوه ازی گبا کسته خب فهمیدو یا نفهمیدو ازی کسته چیز است مثلا ما برایشم کسته یک نقشه دنیا کسته منیزی پیش کردم مثلا ما کسته ایر گفتم که مثلا کسته فی الحال مو کسته دمنی ترانزیشنل استیج است مو کسته کنفرم نیست اگر مو کنفرم باشی مو میتونی کسته بسیار اهم است که اگر مو فهمی یار دنیا یونی پولر مومنه یا دنیا بای پولر مومنه مثلا اگر مو حتی که مو پردیکت بتونه آینده 10 سال آینده 20 سال
چیکار میشه. او هم که اهم است. آینده 30 سال است چیکار میشه. آینده 50 سال خود دنیا مطلب کافی چینج میشه. لیکن فی الحال مو د ترانزیشنل استیج است. کم سے کم فی الحال بایپولر ورلد که پیش چیمز مو کم واضح تر است. لیکن ملتی پولر ورلد که پیش چیمز مو تابالی واضح نیست. ملتی پولر ورلد که بریز مو دور است تابالی. خب بعض اوقات بعضی اینوستمنت کمپنی‌های خاص طور پر که کارپوریشنز هستن اونا خو اندیویدوال نیه دیگه. شما خبر است که کارپوریشنز که است اونا د اکراس گلوب که است اونا آفیس دارن. اونا که است چیزا بزمزو خاطر اونا که است آدمای نه همیشه باید سوچ کنن که یار مو که است کدام جای کارخانه دی، کدام جای که است مو آفیسای خورده، از کدام جای مو که است مردم که است هایر کنی، که است خو ریسورسز که تو الوکیشن ونی خو ای که است بسیار امپورتنت برای ملتی نشنل کارپوریشنز که است. بزمزو خاطر که است اونا بسیار ضرورت داره که بگه یار داینده 5 سال که است دنیا چی رنگا مونه، یونی پولر مونه دنیا بای پولر است یا ملتی پولر است. چرا که هر کدام از نه، چرا که هر طاقتی که دمنی دنیا هسته دیگه اوناس خود قانون و قوانین که است داره. بس مارکت از نام در که ما گفتم مارکت از نا گرونه یا فرمثال که است شرینک منه اینا که است تمام از چیزا که است دبلی کارپوریشنز میشه که اونا بگیر مو کدام جای نیکست فرمثال ما میخوای اکسپند کنی، نیکست کارخانه از مو که است کدام جای بیلگه یا فرمثال مو میخوای باز جای که است سرمایه خور سودا کنی چیزا کنی دیگه موس کدام جایی که در اون نقصان میخواد اونجا مو کلوز کنی، آفیس کلوز کنی، آدمای خورا فایر کنی یا فرمثال از اونجا مو ریسورسز بگیری دیگه جای بینده خور جای که گرونه اونا که است اونجا زیاد ریسورسز الوکیت منه جار جایی که مثلا در او لاس منه دیگه از اون چی که است اونا دیسپای خور جمع منه دیگه تا که مطلب نقصانات خور که است کم کنه. تمام ازی گپ که مطلب مو میخوای دنیا رو بفهمی که دنیا که است در آینده 5 سال یا 10 سال یا 15 سال یا 20 سال که است در کجا مورو هم اندیویدوال لیول افکت منه متر که ما مطلب شروع مثال دادم اگر شما خاص طور پر شما اینوسترز هستین یا خاص طور پر شما میخواین پلان کنین ایکا وابستن شما میخواین پلان کنین که شما اولاد خور کدام لنگویج یاد بگیرین، شما میخواین اولاد خور انگلیش یاد بگیرین، انگلیش خو لازمی است من دنیا دامیننت است. لیکن دومینه لنگویجی که تو میخواین آیا شما میخواین مندرین یاد بدین، اگر شما میخواین چاینا تاخدون شه خو مندرین که است برای اولادش کافی اپورتونتی که است واز منه. آیا سیون زبان شما میخواین چیز یاد بدین، شما میخواین رشین یاد بدین، آیا رشیا واقعی میخواین پولر واسنه یا شما میخواین ناگری یا مثلا هندی کست شما یاد بدین، اگر انڈیا میخواین کست پاورشن، اگر ملتی پولر دنیا میشه کدام دیگه زبانه کست، کدام دیگه کلچرز کست، کدام دیگه ایژوکیشن سیستم، کدام دیگه تعلیمی میدان کست دیگه اینی تمام چیز است که مو واقعی میخوای بفهمی که مطلب دنیایی که یونی پولر است مو چیز دیسیژن بگیری، دنیایی که ملتی پولر میشه بای پولر میشه چی رنگ دیسیژن بگیری، اگر فر مثال کست ملتی پولر میشه دیگه یک است برای آزرگوم که است امپورتنت است. ما مطلب در اندیویدوال لیول گفتم، ما ملکار استراتژیش گفتم. فر مثال اگر تو یک ملک باشی بیل ما پیش از اینکه حاضر رو گفتم فر مثال تو یک ملک باشی و تو یک ریزه ملک باشی، اگر تو این که است غلط فهمی کنی مثلا تو د هایپ باید متر که ما شروع گب استاک چینی زیر که مثال شد، اگر تو یک ریزه ملک باشی تو د هایپ دنیا تو گبای ورلد لیدر گوش کنی و تو دزی دیسیژن برسی که هر دنیا که است درو ملتی پولر موره و تو که است چیکار کنی که تو یک بلوک ریسورسز اینوستمنت که فرم سال تو د یو اس داشتی تو بگیری که است چیکار کنی تو بگیر ما که است د چاینا و دیگه ملکای که درو رایز نه دیگه خو هر کس چیزی خرمونه دیگه ما ریسورسز خو تو الوکیت کنی داون د رود. فر مثال که است 3 سال یا 4 سال یا 5 سال که است مثلا که است مو تا کی چاینا مو بگیاری تر هایپ کرییت که مثلا که است تر سوپر پاور مده فرض کو 4 5 سال که است ای که است 4 سال 5 سال یا 10 سال یا 20 سال داون د رود که است ای تر چیزش نه که یار اقتصادی چاینا که است تا پر د مثلا که است او اقتصادی پاور نم نه او سوپر پاور نم نه خو مطلب تو او ریسورسز که تو اینجا لوکیت کرده اون خدمنی لاس مور بزو ریلیشنشیپ که مثلا تو خراب کرده باشی از خاطر ازو که است دیگه اونام که است تور منی لاس موره. خب دوستا که است ویدیو دور دراز میشه مامنج که است ایره بنمونم دیگه ریزنی که مطلب مو میخوای بفهمی که دنیا واقعی کدام طرف موره یا فرمثال چیزا میشه اهمیت ازو منی انزی است که از اندیویدوال از خاندان از قوم از ملک تو که است مو فهمی که یار ما ریسورسز خوره انرژی خوره توانایی خوره وقت خور که است ما کدام طرف که است اینوست کنم